سلام، خیلی خوش اومدیم به یک ویدیو دیگه در کانال یوتیوب من. امروز هم مثل ویدیوهای قبل میخوام یک سری تمرین و تغذیه بذارم. تمرینات خودم میخوام بذارم که تمرینات عضلات پا هست و کاملا توضیح میدم براتون که شما توی خونه به چه شکل میتونید تمرینات رو به راحتی انجام بدید و عضله سازی داشته باشید. تغذیه هم میذارم و میگم که چی خوردم، چقدر کالریشه و حالا یکم توضیحات راجع به تغذیه هم میدم مثل ویدیوهای قبل. راستی ویدیوهای قبل رو یعنی سری قبل که گذاشتم و ندیدی، نمیدونم چرا، ویدیو خیلی خوبی بود اما خیلی کم بازدید خورد. اگه شما هم جز اون دسته هستی که ندیدی حتما برو ببین، چون ویدیو خیلی جالبی بود ولی برام عجیب بود که زیاد دیده نشد. حتما برو ببین. در ادامه هم تا انتها ویدیو همراه من باش، چون قراره یه سری سوالات شما رو پاسخ بدم که خیلی میتونه بهتون کمک کنه توی رژیم غذاییتون و توی هدفتون که موفق تر باشین. بزن بریم امروز رو ببینیم چیکار. خب اینم از صبحونه امروز من بچه‌ها که تخم مرغ هست، آووکادو هستش و نان توست هستش که من حالا آووکادو رو له کردم، تخم مرغ رو بدون روغن درست کردم و دارم استفاده میکنم. 2 عدد تخم مرغ هست برای من، چون این صبحانه پروتئینش یه ذره کم هست، یه اسکوپ پروتئین هم کنارش مصرف میکنم، اما ممکنه برای بعضیا کافی باشه و بسته به قد و وزنتون، بسته به هدفتون میتونین حالا اون اندازه پروتئین رو در روز دریافت کنید. آووکادو در دسترس داشته باشین که خب خیلی خواص زیادی داره و بهتره که استفاده کنید، خیلی مفیده. اما اگر در دسترس نباشه میتونه از جایگزین‌های دیگه چربی‌های سالم استفاده کنیم، مثل گردو، مثل زیتون و حالا چربی‌های سالمی که تو مواد غذاییمون داریم. اجباری نیست که حالا حتما باید آووکادو استفاده کنیم. من این رو یکی از دوستان عزیزم تو باغشون داشتم، برای من آوردن و من دارم استفاده میکنم. اینطور نیستش که حالا خودم هر روز برم آووکادو بخرم، نه. روی این مسائل نباید سخت بگیریم، باید جایگزین‌ها رو پیدا کنید. ولی صبحونه خیلی خوشمزه میشه. خب خوشتیپ آماده ایم بریم با هم دیگه چند تا تمرین داشته باشیم. امروز تمرینات خودم با شما به اشتراک میذارم، ببینیم که قراره چه تمریناتی داشته باشیم. این تمرینات به وسیله یه دونه دمبل انجام میشه که همه شما چه تو خونه چه تو باشگاه میتونید انجام بدید. من سعی میکنم نکات رو توضیح بدم. بریم یه تمرین خوب داشته باشیم. این تمرین رو توی برنامه‌تون حتما بذارین. خب حرکت اول حرکت لانگز معکوس هستش که شما نیاز به یک دمبل یا یک وزنه دارین. همینطوری که میبینید من وزنه رو گرفتم جلوی بدنم و اینکه پاهامو به سمت عقب میبرم. وقتی پا به سمت عقب میره باید دقت کنین که زاویه 90 درجه داشته باشه، زانو به سمت زمین نزدیک میشه و با تمرکز انجام میدید. برای حرکت دوم که همینطوری که میبینید حرکت ددلیفت رو میخوایم انجام بدیم، با همون وزنه کمر رو کلاً منقبض میکنیم، شکم رو منقبض میکنیم، سر در راستای ستون فقرات باید باشه، دمبل رو به بدن میچسبونیم، به سمت پاها به سمت پایین میبریم، یک کوچولو به سمت پایین زانو که رفتیم مجددا برمیگردیم به سمت بالا و وقتی برمیگردیم به سمت بالا باسن رو کاملا منقبض میکنیم. خب برای اجرای این حرکت که خیلی حرکت خوبی برای 4 سر ران و باسن هستش، این حرکت باید پاهاتون به اندازه عرض لگن باشه و یک پا رو به سمت عقب میکشین. پایی که به سمت عقب میاد باید کنار پاشنه پای کناری باشه و وزنه رو کنار سینه هاتون میگیرین، جلوی سینه هاتون میگیرین و حالت نشستن میشینین و بلند میشین. دقت داشته باشین اگر مبتدی هستین میتونین خیلی عمیق نشین توی این حرکت و به صورت نیمه بشینین. باید دقت داشته باشین که شکمتون منقبض باشه، بدنتون صاف باشه و حرکت رو خیلی تر و تمیز انجام بدین که خدای نکرده دچار آسیب نشین و فشار روی زانوهاتون نباشه. خب حرکت بعدی دقت کنین، حالت پاتون دقیقا مثل حرکت قبلی هستش، اما اتفاقی که میفته این بار وزنه رو به سمت پایین میبریم و به سمت پنجه ها نزدیک میکنیم و باسن رو به سمت عقب میدیم. توی این حرکت باید دقت کنین که اولین کاری که باید بکنین این هستش که کمر رو وقتی خم میکنید باسن رو کامل به سمت عقب لیفت کنید و بعد وزنتون حتما باید به بدنتون نزدیک باشه، نباید با بدنتون فاصله داشته باشه و یک کمی وزنه از زانوها پایین تر میاد، یه مکس کوچیک میکنیم و برمیگردیم دوباره به سمت بالا. دقت کنین بچه ها تمام این حرکت رو میتونید تو ست های 3 تا 12 تا یا 3 تا 10 تا انجام بدین. اون دیگه بستگی به توانایی شما و اینکه سابقه تمرینی شما داره که بخواین چند ست این حرکات رو انجام بدید.
خب این حرکت هم دوستان برای عضلات باسن و عضلات چهارسر ران هست. حرکت خیلی خوبی هست. اسکات هستش این حرکت و حرکت هستش که شما میتونین هم با وزنه هم بدون وزنه توی خونه انجام بدین اگر مبتدی هستین. و در واقع شما وقتی دمبل رو میگیرین و میشینین این حرکت رو انجام میدین، زمانی که میشینین اگر مبتدی هستین خب خیلی عمیق نشینین. اگر حرفه‌ای هستین که میتونین خیلی عمیق‌تر بشینین که فشار بیشتری اعمال کنین. و همینطوری که میبینین من وزنه رو جلوی صورتم و روبروی سینه ها گرفتم، به بدن چسبیده هستش و باید دقت کنین که بدن کاملا صاف باشه موقع اجرا و پنجه ها و زانوهاتون موقعی که میشینین نباید به سمت داخل باشه، باید به سمت بیرون باشه و اینکه به درستی بتونین حرکت رو اجرا کنید. برای اجرای این حرکت هم پا از عرض شانه بازتر هست، پنجه ها رو به بیرون هست. دمبل رو دوباره بالای سینه کنار صورت میگیریم و به سمت طرفین آروم میشینیم. وقتی میشینیم باید دقت کنیم زانوهامون به سمت بیرون باشه و خیلی عمیق نشینیم و اینکه این حرکت رو مثل حرکت های دیگه 10 تا 12 تا بسته به توان بدنتون انجام بدین. امروز بچه ها 2 تا برش ماهی هستش و زیتون، نارنج و 8 قاشق برنج هستش. این روغن هم که میبینی روغن خود ماهیه که گریل کردم، روغن پس داد و ریختم روی غذا و این شد یک وعده کامل من بعد یه تمرین خوب. خب یکی از سوالات پرتکرار شما که سوال خیلی مهمی هم هست میخوام امروز پاسخ بدم، اونم این هستش که اکثر افراد از من میپرسن چه رژیمی بگیم که سریع لاغر شیم و خیلی از رژیم‌ها رو نام میبرن، مثل رژیم کتوژنیک، رژیم فاستینگ، رژیم انواع رژیمایی که توی سوشال مدیا ما میبینیم، رژیم شیر، رژیم آب، رژیم نمیدونم از این رژیمایی که واقعا باید بهتون بگم که این رژیم‌ها معمولا رژیم‌های اصولی نیستن یا خیلی شخصی سازی شده هستن. یعنی چی؟ یعنی مثلا فردی میاد رژیم فاستینگ رو میگیره و با بدن اون سازگاری داره و با لایف استایل اون سازگاری داره، خب ممکنه جواب بده. اما بخوایم اگر کلی در نظر بگیریم و اکثر افراد رو در نظر بگیریم، خب مسلما اکثر افراد نمیتونن رژیم کتوژنیک بگیرن، چون طرف دوست داره برنج بخوره، نون بخوره، کربوهیدرات بخوره و یک سفره غذایی داشته باشه که انواع اقسام غذاها توش باشه. بنابراین نمیتونه یک رژیم بلند مدت و مفیدی. معمولا بچه‌ها این رژیم ها رو افرادی میگیرن که توی شرایط های خاصی هستن یا اینکه برای یک پروسه کوتاه مدت میخوان حالا کاهش وزن یا کاهش چربی داشته باشن، از این رژیم ها پیروی میکنن و بعد دوباره برمیگردن به همون حالت قبلی خودشون. اما همچین رژیم هایی رو شما طولانی مدت اگر بخواید بگیرید، از نظر روحی خسته میشین، از نظر ذهنی خسته میشین. چرا؟ چون ما معمولا حالا مخصوصا ما ایرانی‌ها عاشق برنج هستیم، نون توی سفره غذاییمون داریم و انواع اقسام غذا رو توی سفره غذاییمون داریم و اگر شما بخواید کامل همه اینا رو حذف کنید دچار مشکل میشین و خسته میشین و اکثرا به خاطر همین هست که رژیماشون رو میذارن کنار، یا زیادی میان حجم غذاهاشون رو کم میکنن یا زیادی میان مثلا حالا رژیمای این گونه رو تو مدت طولانی میگیرن و باعث میشه خسته بشن. خب چه رژیمی بگیم که بهتون کمک کنه که موفق بشین، طولانی مدت داشته باشین و اینکه جزء لایف استایلتون باشه و مفید باشه. رژیمایی که میتونم من بهتون توصیه کنم این هستش که اول باید نگاه کنیم به سفره غذایی خودتون، فرهنگ غذایی خودتون و عادات غذایی خودتون، ببینید به چه چیزایی علاقه دارید. البته منظور من مواد غذایی سالم هستش، اینجوری نیست که مثلا میگی خب من نوشابه دوست دارم الان دیگه نوشابه باید تو رژیمم باشه یا پفک دوست دارم. نه، منظورم غذاهای مفید هست، ریز مغذی‌ها و درشت مغذی‌هایی که بدن ما نیاز داره و ما با خوردن اونها ویتامین‌های مختلفی جذب می‌کنیم، پروتئین جذب می‌کنیم، مواد مغذی جذب می‌کنیم و توی سفره عموم مردم قرار داره. اونها رو شما میاین در نظر میگیرین و به نسبت اون هدفی که دارین دنبال میکنین، تمرینی که دارین و سوخت و ساز بدنتون میاین در نظر میگیره حالا اون پزشکتون یا اون مربیتون که شما چه اندازه کالری میتونید از همون مواد غذایی داشته باشین و مواد غذایی هستش که دائما توی خونه شما پیدا میشه، هستش در دسترس شما هست. برای همین هست افرادی که موفق میشن و وقتی شما میبینید که اکثر
اکثر مواد غذایی توی سفره غذاییشون دارن و همه چی میخورن و گاهن براتون سوال پیش میاد که چجوری این همه چی میخوره ولی چاق نمیشه. چرا؟ چون اون یاد گرفته از همون مواد غذایی که میخوره به چه اندازه مصرف کنه، چه مواد غذایی رو بیشتر توی سفره غذاییش بذاره، چی رو کمتر بذاره و اندازه ها رو رعایت کنه. و حتی گاهن شده که توی تعطیلات یا اینکه مثلا توی مسافرت اومده چیت دی داشته یا مثلا وعده چیت داشته، میاد چیکار میکنه؟ کل روتینش رو منظم میکنه، اون اندازه‌ای که باید بخوره رو میخوره، رعایت میکنه، افراط نمیکنه، تمرین منظمش هم داره، خواب با کیفیتش هم داره. گاهی اوقات هم ممکنه از رژیمش خارج بشه یا همون پفک نوشابه یا حالا چه میدونم چیپسه، حالا اینا رو هم فست فود اینا رو هم گاهی اوقات داشته باشه. این باعث میشه که شما خسته نشین و ادامه بدین. و یه نکته دیگه هم اینه که اون یاد گرفته که مواد غذایی رو به چه شکل درست کنه که حالا کالریش رو بالا نبره. همه اینها بهش کمک کرده و حالا اومده گاهی اوقات هم از چیت دی استفاده کرده. یه نکته هم راجع به چیت دی بگم، بچه‌ها وقتی مربیتون یا پزشکتون براتون چیت دی میذاره یا وعده چیت میذاره، اینجوری نیستش که شما مثلا حالا هفته 2 روز چیت دی داشته باشین. نه، گاهی وقتا میبینید شما وقتی تازه رژیمی رو شروع کردین ممکنه ماها چیت دی نداشته باشه یا 1 ماه 2 ماه چیت دی نداشته باشید، اما به مرور زمان وعده چیت توی وعدهتون قرار میگیره. چه زمانی که سوخت سازتون بالا رفته باشه، تمرین خوب و حسابی انجام میدین و اینکه یه روتین درست حسابی رو داشته باشید، اون موقع میتونید چیت دی های بیشتری هم داشته باشید.